رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. زمان زود میگذره، چه خوش بگذره چه سخت بگذره، زود میگذره. یه روزی که به خودت بیای و پشت سرت رو نگاه کنی میبینی ای دل غافل عمرت رفت. دقیقاً مثل امروز که یه لحظه به خودم اومدم دیدم 1 سال و نیم از اون روز شوم گذشته. 1 سال و نیمه که تکیه‌گاهمون ساکت و آروم روی تخت گوشه حال خوابیده. فقط چشماش کار میکنه. بدترین روز زندگیم تو این 30 سال همون روزی بود که از بیمارستان بهم زنگ زدن. نفهمیدم خودمو چجوری رسوندم اونجا. 1000 بار مردم وقتی بهم گفتن سر کار از روی داربست افتاده و واسه همیشه فلج شده. تو این 1 سال و نیمه به هر زوری بود خرج زندگیم رو درآوردم. سبزی پاک کردم، مستخدم خونه و مدرسه شدم، حتی حلقه های ازدواجمونم برای کرایه خونه فروختم. ولی نمیشد. با این تورم گرونی چرخ زندگی نمیچرخید. خانواده‌ای هم نداشتم که ازشون کمک بگیرم. جفتمون بچه پرورشگاه بودیم. الانم 2 ماهه که کرایه خونمون عقب افتاده و با تماس دیشب حاج علی صاحب خونمون کاسه چه کنم دستم گرفتم. باید فردا صبح حاضر بشم و یه سر برم حجرش. باید بتونم هر جور شده رازیش کنم. بازم صبر کنه. صبح زود بیدار شدم و صبونه دخترم آوا رو آماده کردم. بعدش هم صبونه محسن رو دادم. خدا میدونه که چقدر نگهداری ازش سخته، ولی عشق بهش شده مسبب به جون خریدن همه این سختی‌ها. بعد از صبونه از خونه بیرون زدم. اول آوا رو گذاشتم مهد کودک، بعد هم راه افتادم سمت حجره حاجی. تو راه هر چی دعا بلد بودم خوندم که راضی بشه، یکم بهمون مهلت بده تا پولش رو جور کنم. ولی خودم هم نمیدونستم دیگه باید از کجا پول جور کنم. جونی نداشتم دیگه واسه کار کردن. نوک انگشتام زخم شده بود و پوست دستم خوش شده بود. لباسام هم کهنه بود و کنار کفشام هم پاره شده بود. کل مسیر مهد آوا تا حجره حاج علی با همین افکار گذشت. به خودم که اومدم حاجی رو دیدم که پشت دخل نشسته و اسکناساشو رو میزش میشماره. زیر لب زمزمه کردم، گفتم خدایا خودت کمکم کن. وارد حجره شدم. سلام حاجی. به به سرکار خانم رحیمی، انشالله که بعد 2 ماه با دست پر تشریف آوردید به حجره محقر ما. حجره محقر پول یکی از این فرشا میشه کل خرج 1 سال خانواده‌ام. بدون حرکت سر جام ایستاده بودم و داشتم با خودم کلنجار میرفتم که صداش دوباره بلند شد. چرا ایستادید؟ تعارف نکنید، بشینید، حرف دارم باهاتون. پسر 2 تا چای قمپلو بیار، لبدوز بردار بیار. ممنون حاج آقا، لطف شما همیشه به ما رسیده. امروز هم به اندازه کافی براتون زحمت آوردم که نخوام بیشتر از این مزاحمتون بشم. اگه اجازه بدید زودتر بگم رفع زحمت کنم. بشینید، گفتم که حرف دارم باهاتون. خدایا کمکم کن. خدایا خودت به دلش بنداز، بازم بهم مهلت بده. رفتم و روی دورترین مبل از میزاش نشستم. سرم رو پایین انداختم. بعد از اینکه اون پشت میز نشست سعی کردم سریع حرفم رو تموم کنم تا شاید نفسم سبکتر بشه. حاجی با یه عالم شرمندگی یه خواهش داشتم خدمتتون. به خدا من از صبح تا شب دارم جون میکنم تا بتونم یه لقمه نون واسه شام شب بچم جور کنم. قیمت داروهای محسنم سر به فلک کشیده. اجاره خونه شما هم هست. میدونم 2 ماه کرایه ندادم. به خدا شرمندم. ولی شما که این 1 سال و نیم با کم و زیاد ما ساختید، این 2 ماه هم پدری کنید. بزرگی کردید، صبر کردید. 1 ماه دیگه هم صبر کنید تا من بیشتر کار کنم، پولتون رو جور کنم. میارم تقدیمتون میکنم. از شدت بغض تو گلوم انقدر صدام گرفت بود و آروم بود که شک داشتم حاجی شنیده باشه، ولی اخم رو پیشونیش نشون داده بود که اشتباه میکردم. مگه میشه بحث پول باشه و حاج علی تقوایی نشنوه؟ محاله. ببین سرکار خانم، من تا همین الانش هم زیادی دندان رو جگر گذاشتم. خوبه خودتونم قبول دارید باهاتون راه اومدم، ولی دیگه صبرم لبریز شده. همین لحظه شاگرد مغازه چایا رو آورد، روبرومون گذاشت و حرفش رو قطع کرد. وقتی رفت حاجی ادامه داد. داشتم میگفتم اگه من این خونه رو دست این مستاجر درست حسابی داده بودم، الان ماه به ماه سر موعد میومد کرایه خونه‌ش رو 2 دستی تقدیم میکرد و میرفت. اینقدر
اینقدر منو مچل خودش نمیکرد. من نمیدونم دیگه، صبر کردم بسه. منم به پول احتیاج دارم. خیریه که باز نکردم. مف خونمو بدم بشینن توش. نگاه کن تو رو قرآن وضعیت ما رو گونه. من چیه؟ شوهر شما علیل و ذلیل افتاده گوشه خونه. خلاصه دیشب بهتون زنگ زدم بگم امروز بیاید اینجا سنگامو باهاتون وا بکنم. تا 2 روز دیگه یا خونه رو تحویل میدید یا کرای خونه ها رو میریزید. الانم وقت اذان، من باید برم مسجد از نماز جماعت جانمونم. شما هم چایت رو بخور و پشت و فکری بکن تا 2 روز دیگه یا خونه یا پول. بلند شد کتش رو بپوشه و بره که اشکام رو صورتم چکید و صدای لرزونم تو حنجره پیچید. حاجی اون مرد علیل زلیلی که میگید همون کسیه که یه روز پسرم از دهنتون نمیافتاد. 1 ماه دیگه به هم مهلت بدید. به خدا تو 2 روز نمیتونم جور کنم. به پیر به پیغمبر ندارم. به همون خدایی که دارید میرید تو خونش نمازشو به جا بیارید ندارم. دیگه نتونستم ادامه بدم و صدای حقیقم بلند شد. شما بگو تقصیر من چیه این وسط؟ منم به کرایه خونم احتیاج دارم. نداری به من چه؟ جمع کن برو یه جای دیگه. با گریه گفتم حاجی چرا کج میگید؟ کدوم پول؟ کدوم جای دیگه؟ منم جای دختر خودتون. بدون پول بدون کمک تک و تنها پاشم کجا برم تو این شهر بیدر و پیکر؟ شما هم که محتاج پول کرایه اون خونه نیستید. سود یکی از فرشای این حجره میشه 10 برابر اون چندرغاز پول. البته واسه شما که داری چندرغازه. واسه من بدبخت قیمت کل جوونیمه که دارم کار میکنم تا خودم و شوهرم و بچه‌م از گرسنگی و سرما نمیریم. من کج میگم آره؟ ببین دختر جون این حرفا عالم نی. 2 روز وقت داری، یا پول یا خونه. و سلام. گفت و رفت. صدای حقیق من بلندتر شد. رفت و من 2 زانو روی زمین افتادم و زار زدم. چجوری تو 2 روز 1 تومن جور کنم؟ از روی زمین بلند شدم و با حال زار راه افتادم سمت خونه. فقط یه راه واسه جور کردن این پول تو 2 روز داشتم، راهی که خیلی وقت از سر فقر و گاهی شهوت تو سرم نقش می‌بنده ولی هر سری پسش زدم. راهی که حالا داره خیلی پررنگ‌تر از قبل تو سرم جولام میده. قلبم از این همه درد و مغزم از این همه فکر داشت منفجر میشد. راه دیگه مونده بود برام. کار درست چیه؟ آبروی خودم و خانواده‌ام چی میشه؟ چی کار باید بکنم؟ انقدر غرق فکر بودم که وقتی به خودم اومدم یه زن لخت رو جلوی آینه قدی اتاقم پیدا کردم. چیزی که توی آینه میدیدم یه جذابیت خرد شده بود. پوست شکلاتی رنگ، موهای مشکی، کمر باریک، شکم تخت، سینه‌های بزرگ و خوش فرم. باسنی که زیاد بزرگ نبود ولی تراشیده بود. اندامم رو مثل یه ساعت شنی نشون میده. به ناخن‌های کشیده دست و پام نگاه کردم. آخرین بار چند سال پیش رنگ لاک به خودشون دیده بودن. دستای یخ زدم رو بالا بردم و زیر سینه هام قابشون کردم. سینه هام داغ بودن. این تضاد لرز شیرینی به تنم نشون. دستم رو بازتر کردم و کلش رو تو دستم گرفتم. دورانی دستم رو میچرخوندم و گاهی محکم فشار میدادم. 1 سال و نیم میشد که هیچ رابطه‌ای نداشتم و حالا تصویر لخت خودم و همین ماساژ کوتاه دوباره حالم رو خوب کرد. از خود ارضایی خسته شده بودم. دلم رابطه می‌خواست. مگه من چند سالم بود که باید اینجوری زندگی کنم؟ 30 سال. تصویر توی آینه نشون میداد توی این سن با وجود همه این مشکلات خوب موندم. چند وقت بود آرایشگاه نرفته بودم. صورتم باید اصلاح میشد، بدنم باید شیو میشد. در کل اگه اون چند تا خطی که کنار چشمام افتاده بود و نادیده بگیریم، هنوزم جذاب بودم. مثل همون روزایی که تو پرورشگاه نگاه حسرتبار و گاهی حسود بقیه دخترها رو دنبال خودم داشتم. در کشو رو باز کردم که نگاهم به شورت و سوتین توی کشو افتاد. محسن همیشه میگفت که این جذاب ترین رنگ واسه پوست توئه. اینو 2 سال پیش برای ولنتاین خریده بود. با یادآوری اون شب یه لبخند نشست روی لبم که غم خیلی زود اون ازم گرفت. یه نگاه به ساعت انداختم و اگه می‌خواستم برم آرایشگاه باید عجله می‌کردم وگرنه دیر به مهد آوا می‌رسیدم. ناهار آوا و محسن رو دادم. بعد از ناهار آوا رو پیش ناهید خانم همسایه طبقه پایینمون گذاشتم. کنار قرص‌های محسن هم یه قرص خواب بهش داده بودم تا نفهمه آخر این قصه داره به کجا میرسه. حالا هم آماده جلوی آینه قدی اتاق ایستاده بودم و به زنی متفاوت با چند ساعت قبل نگاه می‌کردم. تو این مدت همیشه با لباسهای کهنم ساخته بودم و آخرین لباسهای ستی که قبل از تصادف محسن برام خریده بود و من توی کمد نو نگهش داشته بودم برای روزهای مبادا و آبروداری، حالا اون لباسا توی تنم بود و ازم یه زن جا افتاده و شیک پوش ساخته بود. شلوار لیپ هم کرده بودم با یه سارافون دودی بلند که با پیراهن سفید زیرش تضاد قشنگی درست کرده بود، کیف و کفش پاشنه بلند مشکی و یه شال مشکی با طرحهای دودی. چقدر عجیب بود این تصویر. همش 1-2 سال گذشته ولی
اینقدر تصویر روزهای خوبم دور شدن که حس میکنم 20 سالی از اون روزها رد شده. خودم رو با مترو و اتوبوس رسوندم بالا شهر. نگاه کردم به کاخهایی که این جماعت به اسم خونه توش زندگی میکردن قلبم از حسرت و حسادت مچاله میکرد. آدم‌هایی که راحت توی ماشینای مدل بالاشون لم داده بودن و از کنارم رد میشدن روی اعصاب متشنجم خط مینداخت. درسته که پول خوشبختی نمیاره، ولی نداشتنش قطعاً بدبختی میاره. کنار خیابون با ژستی شبیه مدل‌ها ایستادم. هر لحظه استرسم بیشتر میشد و انواع و اقسام فکرای منفی تو سرم میچرخید. با صدای بوقه ماشین شاسی بلند مشکی روبرو شدم. از فکر در اومدم و ترسیده بودم و به ماشین زل زدم. شیشه‌های دودیش آروم پایین اومد و قیافه مرد جا افتاده نمایش داده شد. پاهام لمس شده بود. دستام یخ بسته بود. زبونم لال شده بود و مغزم از کار افتاده بود. تنها عضو بدنم که مطمئن بودم هنوز کار میکنه قلبم بود که با سرعت 1000 تا در ثانیه خودش رو به سینم میکوبید. مرد داخل ماشین صورت جدی و اخمالودی داشت و پوزخند زد. قیمت نمیگی لیدی؟ بالاخره پاهای سنگینم و حرکت دادم و نزدیک ماشین شدم و دستم و لبه پنجره گرفتم تا شاید بتونم جلوی سقوطم رو بگیرم. بالاخره زبونم رو داخل دهن خشک شدم حرکت دادم و گفتم 500 میگیرم. سوت کشداری زد و گفت ببینم در حد 500 تومن میارزی؟ انصافا ظاهرت طلاست، ولی میترسم باطن کار حلبی از آب در بیاد. سعی کردم لبخند بزنم، ولی تک تک سلول هام داشتن تو آتیش این قیمت گذاری روی تن و بدنم میسوختن. گفتم نگران نباش، کاری میکنم آخر کار از انتخابت راضی باشی. گفت من همه جور رابطه‌ای میخوام. با قبول کردن درخواستش در ماشین رو باز کردم و بالاخره روی صندلی‌های چرم ماشینش سقوط کردم. حالا استرسم از چند دقیقه قبل هم بیشتر بود. صدای قلبم انقدر بلند توی گوشم اکو میشد که میترسیدم مرد کنارم هم بشنوه. باید خودم آروم میکردم، وگرنه نمیتونستم باهاش رابطه برقرار کنم. سعی کردم با نگاه کردن به ناخن‌های جگری رنگم حواسمو پرت کنم. راستی بعد از چند سال لاک زده بودم. دستمو بالا بردم و مشغول کندن پوستای لبم شدم که با صدای اون مرد به سمتش برگشتم. اسمت چیه عروسک؟ آهو. الحق که برازنده چشمات. منم کیوانم. خوشبختم. ظاهرم داد میزد که چقدر استرس دارم و حتما اون هم متوجه شده بود. بقیه مسیر با صحبت‌های معمولی و گاهی شیطنت‌های ریز کیوان رد شد. حدود 40 سال داشت و حالا که بیشتر دقت می‌کردم نسبتاً جذاب بود. همین صحبت‌ها و افکار متفرقه و البته آهنگ بی کلامی که داشت پخش می‌شد باعث شد ریلکس‌تر بشم و استرسمو کمتر کرد. بالاخره بعد از چند دقیقه نشستن توی اون ماشین زیادی لوکس وارد یه خونه با نمای سنگ مرمر شدیم. حیاط خونه به بهترین شکل درختکاری شده بود. کیوان ماشین رو توی پارکینگ پارک کرد و با راهنمایی سمت ورودی خونه راه افتادیم و وقتی کنارش ایستادم تفاوت قد و هیکلمون زیادی فاحش بود. قدم‌هام رو کنارش برمی داشتم که دستش روی باسنم نشست و چنگ زد. با خودم فکر کردم با این قیافه و هیکلی که داره چرا دوست دختر نداره و دنبال هرزه میگرده. مثل اینکه بلند فکر کرده بودم و چون جوابمو گرفتم اینو فهمیدم. بهم گفت مسائلی که بهت مربوط نیست دخالت نکن. بهم برخورد و البته از فضولی کردنم خجالت کشیدم. از پله‌ها بالا رفتیم که توی پاگرد شالم رو از سرم کشید و روی نرده ها انداخت. همزمان منو به دیوار چسبوند و ریتم نفسام از برخورد نفسای داغش به گردنم تند شده بود که زیر گوشم با صدای خماری گفت دوست دخترهای منم هرزن، فقط کنار خیابون وای نمیستن. منم بهش یه تایید دادم. وقتی که کار تموم شد حالم بد شده بود. اونم رفت یه قرص آرام بخش برام آورد و گفت بیا اینجا آهو، تا قرص اثر میکنه میخوام با انگشت‌های ظریفت ماساژم بدی. سعی کردم با لبخند و اشوه به سمتش برم. کارمو شروع کردم ولی هنوز چند دقیقه نگذشته بود که دستمو گرفت و نیمخیز شد و دوباره میخواست با من رابطه برقرار کنه. بعدش دیدم داره دیرم میشه. بهش گفتم بچم خونه منتظرمه، میرم، اگه خواستی فردا صبح دوباره میام. باشه عزیزم. گفت بچه؟ بهت نمیخوره بچه داشته باشی؟ شوهرم داری؟ گفتم نه فوت کرده. گفت خدا رحمتش کنه. باشه پس بمون یه چایی دم کنم بخوریم، دارم میرم بیرون، تو رو هم تا جایی میرسونم. خدا من رو لال کنه که نگم محسن مرده، ولی ترسیدم راستشو بگم و تریپ مردونگی برداره که زن شوهردار رو باهاش رابطه برقرار نمیکنم. یا حتی عصبانی بشه که چرا بهش نگفتم و پول من رو هم نده. از روی تخت بلند شد که ملحفه رو روی بدنم کشید چون خجالت میکشیدم. نه از کیوان، از محسنی که آروم روی تختش خوابیده بود و الان وقت قرصش بود. محسن درک میکنی به خاطر زندگی مجبورم، مگه نه؟ قطره اشکی که داشت لج میکرد تا از چشمم به چکر و با نوک انگشتم گرفتم. بعد از اینکه کیوان از در اتاق بیرون رفت سریع لباسمو پوشیدم و دنبالش راه افتادم. میخواستم زودتر از این فضای خفقان آور خلاص بشم، ولی حتی روی خونه رفتن و دیدن محسن و آوا رو نداشتم. منتظر روی مبل‌های سالن نشستم که تیتر بزرگ روزنامه روی میز توجهمو جلب کرد. با 2000 زن خیابانی چه باید کرد؟ خودکار و عینک کیوان کنار روزنامه روی میز بود.
بود. خودکار رو برداشتم و نوشتم با 2001 زن خیابانی چه باید کرد. نشود فاش کسی آنچه میان من و توست، تا اشارات نظر نامرسان من و توست. گوش کن با لب خاموش سخن میگویم، پاسخم گو به نگاهی که زبان من و توست. روزگاری شد و کس مرد ره عشق ندید، حالیا چشم جهانی نگران من و توست. گرچه در خلوت راز دل ما کس نرسید، همه جا زمزمه عشق نهان من و توست. تا داستان بعدی با رادیو ممنوعه همراه باشید.